بسم الله الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. بسم الله الرحمن الرحیم. امیدوار هستم که خوش و خرم باشین و از مشکلات دور باشین و همیشه سر حال باشین برای پیشروی و برای ترقی و برای از اینکه هر روز شما کدی روزی پسنی شما فرق بنشی باشه. عزیزان محترم، یک نکته بسیار اساسی در خدمت شما میخوایم بگم که انسان ها امروز در آرامش یعنی مبتلا نیستن، یعنی آرامش ندارن، سکون ندارن، بی سکون هستن. همیشه هیجان و اضطراب که داره، علت های بسیار زیاد داره و عوامل بسیار زیاد داره، ریزن بسیار زیاد داره. کلانترین ریزنی که از لحاظ روایات و نگاه مفسرین و نگاه روانشناسان و نفسیاتدانان این است که کلانترین دشمن آرامش انسان و سکون انسان یه که انسان خود را که دیگاه کست مقابله کنه، در هر فیلد مقابله جلدی کنه، مقایسه کست کنه و باید که او فلان کالا گرفته ما باید بگیرم، او فلان گاڑی داره ما باید بگیرم، او فلان کست خانه داره ما باید بگیرم، فلان پرده کست زنا که منی خو سیالداری مونه، سیالداری یعنی مقابله دیگه، ما باید کست کنم. غافل از اینکه واقعا این باید متوجه باشه که او شخصی که در فلان مسیری قرار گرفته مطابق استعدادهای خو، مطابق صلاحیت‌های خو، مطابق مهنت خود از مقام رسیده. تو اگر مابین تو همو صلاحیت ها و همو کوالیتیز که منی زو است مابین تو است و تو همو کارها را اجرا منی اختیار منی پیش موری و ده هدف خو مرسی یه جای اشکال و اعتراض نیست. لیکن امی که خود خونجیگر کنی و همیشه مقایسه کنی که دیگاه و کوالیتی های درونی از خود خوره اورد بروی کار نیری، ابیلیتی های از خود خور کسی در روی کار نیری دیگه آرامش تو از گیر تو موره، سکون از گیر تو موره، همیشه پریشان استی، همیشه مضطرب استی. لذا انسان ها باید خود خوره که دیگه مقایسه نکنه و که آرامش استوره و سکون استوره از گیر تو میگره. امیدوارم که نکته‌ای که در من چند جمله که گفتم در خدمت شما برای شما مفید ثابت شده باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.